دغدغه خیلی از دوستان زمانی که یه کار برش رو دارن داخل نرم افزار فتوشاپ انجام میدن و اینکه این سوژه قرار بره توی بک‌گراند دیگه بشینه، این هستش که نمیتونن همراهش اون سایه‌شو یا اون سایه اورجینالش رو باش ببرن و میان براش سایه میسازن یا در اصل نمیدونن چطور این کار رو انجام بدن. من توی این ویدیو با 2 مثال کاربردی که براتون آوردم میخوام بهتون نشون بدم که چطور میتونید این کار رو به راحتی تمام انجامش بدید و کافیه که فقط تا آخر ویدیو همراه من باشید. خیلی خوش اومدید بچه‌ها به این ویدیو. محمد جشنانی هستم، طراح گرافیک، و اینکه من این مثالو با 2 تصویر میرم جلو که یکی از تصویرها شامل این هستش که حالا این شادویی که اینجا هستش در اصل خودش رنگ داره، یه رنگ زردی داره و اینجا باز میشه گفت یه رنگ بنفشی داره ولی در اصل چشما با اونو مشکی میبینه. اما اینکه بچه‌ها کدوم ابزار برش برای کار ما بهتره، اینو نیاز کار شما میگه. مثلا گاهی اوقات شاید یه لثه طول مثلا ساده کار شما رو انجام بده، بعضی اوقات بیاد سراغ پلیگون، یا بعضی موقع برید سراغ مگنتیک لثه طول، یه سری میان سراغ پن، یه سری میان سراغ مثلا کالر رنج، یه سری میان از این ور از کانال‌های رنگی استفاده میکنن. اما بستگی به کار شما داره. مثلا توی این تصویر که کیفیت تصویر بالایی داره، رزولوشن بالایی داره، وضوح تصویر خوبی داره و اینکه رنگ‌ها همه جا مثلا شارپ هستن و مشخصه، من میرم سراغ ابزار خیلی ساده. مثلا ابزار اینجا رکتانگل مارکی تول انتخاب میکنم یا هر کدوم از این ابزار برشش فرق نداره. میرم تو قسمت سلکت ماسک که این گزینه از فکر میکنم نسخه 2020 به بالا اضافه شده که اینجا خودش مثلا سلکت سابجکت داره و زمانی که من ازش فاکتور بگیرم یا این گزینه رو انتخاب کنم، به صورت خیلی ساده سوژه منو انتخاب میکنه با یک کلیک. و اینکه حالا یه سری ضعف‌ها هم داره، مثلا نتونسته سفیدی و بک‌گراند اینجا جدا کنه. اما اینکه ما فعلا به این نیاز نداریم چون نمیخوایم خیلی تمیز برشمون انجام بدیم، در همین حد کفایت میکنه که ما بک‌گراند پشتمون ببینیم، چون بحث آموزشی و من نمیخوام زیاد تو این مسائل وارد بشم. اینکه چطور میتونیم این سایه رو برگردونیم بچه‌ها، اینکه من بیام مثلا اینجا این گزینه رو بزنم و من بیام اینجا مالتیپلایش کنم، میبینی که خود رنگ اینجا مثلا چیز میشه، یه حالت بد میشه دیگه، نمیشه درست انجامش داد. به خاطر همین ما میایم چیکار میکنیم؟ ما میام یه دونه کپی از خود این لایه میگیریم و ماسک پایینی رو زمانی که انتخاب کنیم بچه‌ها خود یا میتونیم ماسکشو مثلا از بین ببریم پاک کنیم، یا اینکه من زمانی که ایکس رو بزنم رنگای دیفالت فتوشاپ میاد، روی این ماسک کلیک میکنم و با نگه داشتن آلت بک اسپیس خود این ماسک رو پر میکنم. زمانی که این کار رو انجام بدم من چشم بالایی رو خاموش میکنم، میبینید خود این عکس هست اما یه کاور مشکی روشه که در اصل یه کاور میشه گفتش که یک ماسک مشکی هستش که هیچ ماهیتی از خود تصویر نشون نمیده تا زمانی که من یک رنگ سفید یه قسمتی از این عکس مثلا بیارم. مثلا زمانی که من براشم انتخاب میکنم با رنگ سفید میتونم این تیکه رو برگردونم به کار. خب با چشم بالایی روشن میکنم تا بدونم که سایه‌ام دقیق کجا بود. من یک بار ایکس شیفت رو نگه می‌دارم رو خود ماسک که دیزیبلش کنه. میبینید که ما میتونیم اینجا رو برگردونیم. خب اوکی، میتونم خیلی راحت با انتخاب رنگ سفید و خود براشم یا در اصل اینجا ابزار براشم و انتخاب خود یه دونه مثلا سافران براش یا در اصل براشی که لبه هاش به این صورته، این کار رو برگردونم. خب میام چیکار میکنم بچه‌ها؟ کافیه که روی این گزینه بزنیم و مدل این لایه رو بزنیم رو حالت مالتیپلای. میبینید که خیلی راحت خود سایه ها برمیگرده و ما میتونیم هر دوی اینا رو انتخاب کنیم. حالا اینجا لینکشون کنیم و وارد یک محیط دیگه‌ای بکنیم. البته بعد از اینکه این حالا سوتیا رو گرفتیم حواستون باشه که اینا رو استفاده نکنید. حالا وقت آموزش گرفته میشد وگرنه اونا رو مثلا میشد با پن بگیری یا با مگنتیک لثه طول یا خود براش حذفشون کنیم. حالا من میتونم اینجا هر بک‌گراندی که خواستم، حالا تو هر محیطی که خواستم، البته با پرسپکتیوی که داره، ببرمش و استفاده کنم. اما همیشه اینجوری نیستش بچه‌ها. زمانی که شما یه بک‌گراندی دارید که خودش رنگیه، اینجا سایه رنگ میگیره. چطور میتونید با اینا برخورد کنید؟ من میام اینجا از ابزار مثلا Object Selection Tool استفاده میکنم که به صورت هوشمند، البته توی نسخه 2021 به این صورت شده
که میاد ایجا رو به صورت هوشمند میشناسه بر اساس اون فاکتورایی که بهتون گفتم، بر اساس نور، رنگ، وضوح تصویر، بر اساس ایج ها، بر اساس کلا این فاکتورایی که یک تصویر رو میسازه کار میکنه. میام چیکار میکنم؟ من زمانی که اینو انتخاب کردم میرم رو گزینه مودش رو میذارم رو لاسو که بتونم به صورت فری هند این کار رو انجام بدم و تیک هارد ایج رو میزنم و شروع میکنم بهش لبه ها رو معرفی کردن. خب دقت کنید که گزینه سلکت ها اون بالا باید اولی باشه که خیلی راحت این کار رو برای ما انجام بده. میام اینجا ایجا رو بهش معرفی میکنم که به این صورت برش رو انجام بده و ایجا رو برای من بشناسه. بعضی اوقات نیاز داره که بهش کمک کنم، مثلا اینجا خب خوب شناخته، اوکیه. اینجا مثلا آلت رو نگه میدارم، ازش کم میکنم. اینجا هم به همین صورت. اینجا هم آلت رو نگه میدارم، میگم که ازش کم کنه. اوکی. میام چیکار میکنیم؟ من زمانی که این کار انجام میدم نیاز نیست کلیدیو بگیرید روی کیبورد، یه دونه روی این صفحه میزنم که قشنگ اینو برای ما ماسک کنه. یه دونه با نگه داشتن کنترل جی یه دونه کپی ازش میگیرم و میام روی لایه پایینی چیکار میکنم بچه‌ها؟ همون کاری که توی فرآیند قبلی انجام دادیم. میام اینجا با رنگ مشکی اینو پرش میکنم که اینجا زمانی که چشم بالا رو خاموش کردم هیچی نباشه. خب بعد میام چیکار میکنم؟ زمانی که شیفت نگه داشتم یه بار روی ماسکش میزنم که بدونم کجا رو باید پاک کنم. مثلا این محدوده است، اوکی، براش هم انتخاب میکنم با کوچیک کردنش. این تیکه رو برمیگردونم با رنگ سفید، این کار رو انجام میدم. و زمانی که بچه ما بیام همون کاری که توی عکس قبلی کردیم انجام بدیم، اینجا مالتیپلایش کنم، چون که رنگ داره میبینید همچین اتفاقی برای ما میفته و به خاطر همین خیلی میان خودشون مثلا اینجا سایه درست میکنن. اما میشه این کار رو انجام داد، اما یک پروسه متفاوت داره. من میام چیکار میکنم؟ زمانی که عکس پایینی ما انتخاب کردم باید ماهیت رنگ رو از خود این سوژه بگیریم. میبینید اینجا بچه‌ها ما رنگ زرد داریم. من زمانی که این فرم رو روشن کنم بیارم روی این قسمت، میبینید 205 تا رد داریم، روی گرین بگیریم 135 تا گرین داریم و بلو هم 56 تا. میام چیکار میکنیم؟ ماهیت رنگ اینو از این میگیریم. میام تو قسمت آبجکت، از قسمت ایمیج ادجاستمنت و اینجا دیسچوریشن میزنم که شورتکاتش هست شیفت کنترل یو. زمان که اینو بزنم فقط رنگ آکروماتیک برای من میمونه، یعنی رنگ سفید و رنگ سفید تا مشکی که در اصل میشه گفت هایلایت میتونز شادو، که بعد از اینکه این کار انجام میدیم میتونیم بذاریم رو حالت مالتیپلای. خب این محدوده رو چطور میتونیم ازش بگیریم بچه‌ها؟ اگر دقت کنید اینجا یک مقدار، من اگر زوم کنم راحت‌تر میبینید اینجا یک مقدار سایه هاش روشن‌تر از این قسمتن، این قسمت تیره تره. به خاطر همون ما میتونیم اینجا بالای سر خود این لایه یه دونه از ادجاستمنت هایی که کنترل نور رو برای ما به عهده میگیره، حالا یا لولز یا کروز یا اکسپوژر، که در اصل میشه از این دوتا بهتره که استفاده کنیم، چون که ما میخوایم به صورت خطی و این نورها رو کنترل کنیم. من از لولز استفاده میکنم که کارم راحت‌تر کنه و محدودش میکنم به این لایه. حالا میتونم اینجا این گزینه رو بزنم که محدود بشه، یا میتونم آلت رو نگه دارم بین دوتا لایه و این کار رو برای من انجام بده. حالا میام چیکار میکنم بچه‌ها؟ ما میخوایم محدوده این هایلایت ها رو بیشتر کنیم. به خاطر همون من میام این هندل رو سمت چپ میکشم تا روشن‌تر بشه و برای من این ایجا رو حذف کنه و میبینید که به این راحتی برای ما این کار رو انجام داد. حالا اگر بخوایم این سایه رو تیره تر کنیم، میتونزا رو باید بکشیم سمت راست که آستانه شادو بیشتر بشه، که میبینید این کار رو انجام میده که خیلی خوب نیست برای کار ما. میتونیم همین محدود کارمون رو انجام بدیم و همه اینا رو انتخاب کنم و بندازم داخل یک گروه. حالا زمانی که آن زوم میکنم این سوژه رو میتونم مثلا ترانسفورمش کنم بیارمش اینجا و اینکه رنگ بک‌گراندش رو هر رنگی که دوست داشتین میتونیم بدیم و میبینید که سایه به خوبی باهاش تغییر میکنه. و امیدوارم که از این آموزش لذت برده باشید. اگر کانالمو سابسکرایب ندارید، اسم کانالم بالی ایجنسی هستش داخل یوتیوب که اصلا محمد جشنانی هم بزنید میاد. خیلی خوشحالم که تا آخرین ویدیو تونستم همراه شما باشم. انشالله هر جا که هستید تنتون سلامت باشه. تا ویدیو آینده و هفته آینده، فعلا خدا نگهدار.